What's chicken and bacon, boys and girls? James Wall here again with a new podcast. Let's hit the lesson, guys. But before actually we hit the lesson, I'm gonna have to say something before we start the lesson. I wish to express my sincerest gratitude for the excellent service provided by this amazing website. I mean, Castbox. Thanks a lot, guys. All the best and blessings to you. Let's hit the lesson. خب دوستان، درس رو با هم دیگه شروع میکنیم. یه درس بسیار جذاب با هم دیگه داریم. درسی بسیار بسیار جذاب با لغاتی تقریبا میتونم بگم مشکل، تقریبا از منظر مثالی. چرا؟ چون لغات خیلی ادبیات آکادمیک هستش این بار. حالا سعی میکنیم که یک ذره، یعنی تا حدودی، لغات رو با مثالهای ساده ارتباط بدیم. خب درس ما هم شروع. لغت اول صفحه PDF میشه 27 کتاب لغات ضروری آیلتس، یونیت 1. لغت اول accumulate. Listen carefully. accumulate. ما نمیگیم ما accumulate. خیلی ها میگن accumulate. ببینید دوستان، accu بعد دوباره میگیم میو. اوکی، accumulate. خب معنی این چی میشه؟ معنی این لغت اینه که یعنی انباشتن، جمع شدن، جمع شونده، اندوختن. خب اینا کلا معانی اصلیشه. یعنی کلا میگیم که جمع میشه، انباشته میشه، جمع کردن، اندوختن. شما یادتون باشه کلی معنی کلمه accumulate میشه you collect or gather over a period of time. Okay? You gather or collect over a period of time. Over a period of time. در بازه زمانی حالا کوتاه یا بلند مدت چیکار میکنی؟ اقدام به جمع کردن و اندوختن چیزی میکنی. آقا طرف میاد خونه شما، بعد ببینید اینا چیه نگهم داری کتاب متوا رو. میگی که والا اینا تو میگی کتابه، ولی من اینا رو نزدیکی به 8 سال دارم جمع میکنم. ببینید چقدر راحت بود. 8 سال دارم اینجوری کلکتیوم واسه خودم جمع میکنم، اندوختن دارم جمع میکنم، نگهداری. میگن I've been accumulating actually these amazing books over the past few years. I have been accumulating these amazing books, these valuable books, these precious books over the past few years. یه بار دیگه آنتر میگم. I have been accumulating these precious books over the past few years. پس میشه من در حال جمع کردن این کتاب بودم در چند سال اخیر. کتابای بسیار جذاب و کتابای بسیار دارای ارزش بالا. به همین راحتی. خب میریم سراغ یک مثال دیگه، یک مثال راحت تر و یک مثال تقریبا آکادمیک تر. پس با هم دیگه اول روی این مثال با هم مانور بدیم. ببینید تلفظ که شد accumulate. اوکی، accumulate. late ها، نگین let. accumulate. خب به این مثال دقت کنید. تهران رو میگم، میگه آقا همش دارن زباله جمع میکنن و دیگه جایی واسه سوزن زباله نیست. جایی برای دفع و سوزاندن زباله نیست. خب شهردار چی میگه؟ میگه we have accumulated so much rubbish over the past few years and we are unable to get rid of them. نمیتونیم از شهرشون خلاص بشیم. چرا؟ میگه we have been accumulating so much rubbish over the past few years. accumulating rubbish. اندوختن، جمع کردن، collect، جمع کردن، که به تدریج بر میزان اون چیزی که جمع میکنی اضافه میشه، که میگیم accumulate. درس در مورد پرنده ها مهاجرت. خب حیوانات در خود از زمستان غذا انباشته و جمع و اندوخته میکنن. پس یاد کلمه accumulate مساوی با collect، جمع کردن میافتید. لغت پرکاربرد بعدی adapt. ببینید وفق دادن. گرامر انگلیسی داریم به نام use to. گرامری که دارای 7 الی 6 قانونه. کتابای انگلیسی در حالت گرامری به شما فقط 2 قانون به شما درس میدن. گرامر یوز کلا خیلی خیلی جزئیات داره و تفاوت بسزایی هم بین خود عبارت used to و would وجود داره. مثلا میگیم I would، اینجا میشه آیاتو گفت، درست مثل used to، که در دوره‌های گرامر شرح میدن که چه فرقی با used to و would داره. خب adapt یعنی وفق دادن، با چیزی سازگاری پیدا کردن. خب الان برای مثال میگم، اگر شما به یک وضعیت، اگر شما به یک مکان، به یک چیزی، مثل یک رفتار، مثل شرایط آب و هوایی، اگر شما خودتون رو به اون چیز ادپت کنید، یعنی شما رسما اون تغییر رو قبول کردید و توانایی این رو دارید که باهاش سر و کله بزنید، باهاش کنار بیاید، اوکی شدین باهاش، دیگه بهش عادت کردید. به این میگین ادپت. اوکی، ادپت. دوستان اداپت یعنی اوبدی میشه اتخاذ.
مثلا بگیم adopt a child from the foster house، یعنی از پرورشگاه بچه اتخاذ کردن، به فرزند قبول کردن. اون adopt، این adapt. Okay, so if you adapt to a new situation or adapt yourself to it, you change in order to be able to deal with it. Okay, one more time. If you adapt to a new situation or adapt yourself to something, then it clearly means you are changing in a way that you will be able to deal with it. تمام. یک مثال بهتون میگم. ببینید میگم طرف کلا نمیتونه خودشو به این شرایط وفق بده. آقا گیر نده بهش. Okay? He cannot adapt himself to this new situation. راحت نیست؟ I can't adapt myself to this environment. آقا این محیط واسه من اصلا حال نمیده، مزخرفه. من نمیتونم خودمو به این شرایط عادت و وفق بدم، ادپت کنم خودمو به این شرایط. I can't adapt myself to this really crazy situation. adapt. به همین راحتی. من اینو میگم خودتون برای خودتون تمرین کنید. برای مثال میگم که این گونه از جان، این گونه از پرنده نمیتونه خودشو با هوای گرم وفق بده. لغت یاد گرفتید، adapt همیشه با to میاد، adapt میکنی خودتو به چیزی، adapt to something. به همین راحتی. لغت بعدی رو با هم دیگه کار میکنیم. لغت determine. دوستان عزیز به هیچ وجه نگین determine. اصلا ما نداریم determine. ماین معدنه. اونو ولش کنید. determine. حتی میخوایم بگین determined صفتی، بازم باید بگین determined نه determined. خب determine یعنی چی؟ یعنی رسما شما میگی تعیین کردن و تصمیم گرفتن و مصمم شدن. یادتون باشه کلا یعنی شما اگر برای مثال میگم اگر شما یک چیزی رو دترمینش کنید یعنی تصمیمش رو میگیرید. اوکی، تصمیم اون کار رو رسما دارید میگیرید. یا راحت‌تر بهتون بگم، اگر یک چیزی دترمین بشه و یک چیزی مصمم بشه که میخواد اتفاق بیفته، میگیم it controls it، یعنی اون چیز داره اونو کنترل میکنه. یعنی بهتون مثال بگم، این یه در تعریفش سخته، به مثال خوب دقت کنید. میگیم در اقتصاد معیارهایی داریم و این معیارها هستن که تعیین میکنن، چیکار میکنن؟ دترمین میکنن. و در علوم اقتصاد این معیارها هستند که دترمین میکنن، تعیین میکنن میزان پیشرفت و سودآوری بانک ها چجوری خواهد بود. منظورم اینجوری بود، اگر یک چیزی تعیین میکنه که چیزی میخواد اتفاق بیفته، یعنی اون چیز اون رو کنترل میکنه. اینجا هم معیارهای اقتصاد تعیین کننده میزان پیشرفت فلان چیز در فلان مثلا حوزه هستند. خب راحت تر بگم، چرا انقدر سخت میکنیم مثالو؟ آقا ما یک جلسه داریم فردا، یک کنفرانس داریم. توی این کنفرانس مباحثی همچون ساعت کلاس های آیندهمون میخواد بحث بشه. خب میگم خب ساعت کی میخواد بشه؟ میگی بیا جلسه با دقت گوش کن متوجه میشی، چون این جلسه آخرین جلسه است و این جلسه میخواد تعیین کنه که چجوری میخوایم برنامه بریم جلو. میگم this meeting will determine. ببینید این جلسه will خواهد کرد، determine تعیین. Okay, this meeting will determine how we will be managing our services. این جلسه تعیین خواهد کرد که ما چجوری سرویس هامونو، خدماتمونو مدیریت خواهیم کرد. به همین راحتی. So this meeting will determine how we will be managing how we will be managing, for example, our services. به همین راحتی. This meeting will determine how we will be managing our services. خب اینم لغت راحتیه، یادتون باشه میشه تعیین کردن، مصمم بودن، میشه I am determined. اینجا determine فعل اومده. لغت بعدی رو با هم کار میکنیم، لغت dilute. اوکی، dilute. اما آیا این تلفظ درسته به نظر شما؟ میتونم رسما تو انگلیسی بگم dilute؟ هیچ موقع نگاه نکنیم به یه لغت و بگین آی نوشته ای نوشته بگم دی. نه، dilute. رسما به این لغت میگیم dilute، ما اصلا نمیگیم dilute. تنها تلفظ درست این لغت عبارت dilute هستش، تلفظ dilute. اوکی، dilute. خب معنیش چیه؟ توی انگلیسی اگر بگیم dilute یعنی آبکی کردن، یعنی رقیق کردن. اوکی، اگر شما یک مایعی رو dilutش کنید، یعنی شما به اون آب اضافه میکنید
و مایع دیگه بهش اضافه میکنید به جهت اینکه اون رو به شدت ضعیفتر و رقیقتر و شفافتر و آبکی ترش کنید. خب محلول چی میشه؟ میشه solution. همون که میگیم راه حل، معنی دوم solution میشه محلول. اوکی؟ خب تعریف انگلیسی رو میخونم. میگه when you dilute a liquid or if you dilute a liquid. پس گفتم اشتباس، هیچ موقع نگین dilute، dilute از اول. if you dilute a liquid, it means you add water or other liquids to it in order to make it much more weaker. به مثال خوب دقت کنید. میخوام بگم این محلول رو میخوام رقیق کنم با 90% آب. Okay, I have decided to تصمیم گرفتم که I have decided to dilute this solution with 90% water. I have decided to dilute this solution with 90% water. به همین راحتی. پس اگه خواستی بگین که میخوام رقیقش کنم، باید بگید که از لغت dilute استفاده میکنم. یه مثال دیگه بهتون بگم. الان برای مثال همین اتکلونا که میزنیم، میخوام بگم که این اتکلونا خاصن. میگم چرا؟ میگه به خاطر اینکه در روغنهای گیاهی یا توسط این روغنهای گیاهی رقیق شدن. اوکی؟ روغن گیاهی داخل این اتکلون موجوده و رقیق کنندگیش به خاطر استفاده از این چیزهاست که این اتکلون بسیار رقیقه. So میگم these perfumes are diluted in vegetable oils. These perfumes are diluted in vegetable oils. به همین راحتی. این چقدر لغت آسونه؟ لغت بعدی. آیا بگم diverse؟ آیا بگم diverse؟ نظرتون چیه؟ هر دو رو گفتین، درست گفتید. تلفظ بریتانیایی diverse، تلفظ انگلیسی امریکایی میشه diverse. اوکی؟ خود منم همیشه بگم diverse. خب ببینید دوستان، الان ما اینجا با هم دیگه یه مثال بسیار جذاب و راحت رو کار میکنیم. اولین مثالی که من اینجا با شما کار میکنم چیه؟ ببینید معنیش میشه گوناگون، معنیش میشه مختلف، معنیش میشه متغیر، بعضی هم به این میگم متمایز. حالت کلی میخوام بگم که آقا متفاوت. چرا مثالمون رو سخت کنیم؟ ببینید توی توضیح انگلیسی میگه چی؟ میگه if a group or range of things، اگر گروهی یا رنجی از چیزها، یعنی آیتم ها، نگیم چیزها، اینجا میگیم آیتم ها و اشیا، اگر بگیم این چیزها و این آیتم ها و این دسته ای از گروه ها دیورس هستن، یعنی متشکل شدن از آیتم های گوناگون، یعنی یکسان نیستند. دقت کردین ضربات انگلیسی داره میگه as the saying goes guys, diversity is the spice of life. همین گوناگونیه که اصلا زندگی به زندگی طعم بخشیده. همین گوناگونی در جهانه که نژاد، رنگ و پوست اصلا به جهان رنگ و بو بخشیده. ما رسما به این میگیم diversity. اوکی؟ diversity. As the saying goes guys, diversity is the spice of life. خب حالا مثال خودمون رو میگیم. به عنوان صفت استفاده میکنم. میگم چجوریه این مدرسه؟ بگو ببینم. میخوام اینجا من تازه مدیر شم. قضیه چیه؟ بچه‌ها چجوریه؟ این کس چجوریه؟ میگه actually we have a diverse group of students and we have a diverse group of children. طیف گوناگونی از بچه‌ها رو داریم، طیف گوناگونی از دانش آموزان رو داریم در رشته‌های مختلف. خب diverse اینجا میشه چی؟ میشه گوناگون. پرنده ها رو میگیم پرنده های گوناگون، متفاوت، که یکسان نیستن از منظر نژاد، رنگ و اینجور مسائل با هم دیگه یکسان نیستند. ما با این میگیم diverse. لغت راحتیه، رومانوف نمیدم روش. لغت بعدی دوستان، خیلی هم میگن evaporation، میگن رسما میگن اما میگیم ما اینجایی که میگن evaporation. ما نداریم. اینو بهتون بگم، توی این تلفظ لغت تلفظ نداریم کلا. خب تلفظ به نظر شما در چه قالبی خواهد بود؟ evaporation. دوستان تقریبا با کلمه فرق میکنه، پس حالت باید بدیم بهش. evaporation. اوکی؟ evaporation میشه تبخیر. لغت بسیار راحتی هستش، کلا یعنی تبخیر. برای مثال یه لغت راحت تر بهتون میگم. ببینید مثلا در مورد یخ صحبت کنیم. خب تبخیر به یخ ربط داره دیگه این وسط. میگم ice cover. این مثال خود آکسفورد دارم بهتون میگم، عیناً دارم بهتون میگم. ice cover prevents evaporation of water from the lake surface.
همین پوشش یخی که باعث میشه که تبخیر آب از روی سطح دریاچه متوقف بشه و اجازه تبخیر رو بهش نمیده. پوششی از یخ روی این دریاچه هست و سطح دریاچه رو پوشونده و نمیذاره آب تبخیر بشه و این چیز خوبیه و سطح آب یکسان میمونه. خب به این میگیم prevents evaporation of water from the lake surface. So ice cover prevents evaporation of water from the lake surface. From the lake surface. Evaporation. به این رسما میگیم evaporation. میگم نگاه کن دریاچه رو. میگه چیه؟ میگم تو یه نگاه بکن، قبلا این 10 متر بود الان هیچی توش نیست. میگه خب میگم all the water has evaporated guys. همه ی آب تبخیر شده رفته. All the water has evaporated. All the water has evaporated. All the water has evaporated. به همین راحتی. لغت آسون ما رو نمیدیم که درسامون عقب نمونه. لغت بعدی extreme. تو بازی کامپیوتری که برای بچه‌هایی که بازی‌های گیم کار انجام میدن، کار ریسینگ گیمز، مسابقات اتومبیل رانی، اکستریم همیشه هستش. یعنی بعضی جاها معنی جنون میده، بعضی موقع معنی فزونی، مفرط، افراط خیلی زیاد، بی نهایت. به این میگیم اکستریم. آیا میگیم ا یا میگیم ای؟ نه، ا نمیگیم، میگیم ای. پس میگیم اکستریم. اکستریم. نمیگیم اکستریم. یادتون باشه تلفظش ای هستش. اکستریم. اوکی؟ Extreme means very great in degree or intensity. بسیار زیاد از منظر درجه و از منظر شدت. Intensity. شدت. خب میگم برو اگه میخوای بری امریکا، برو اگه میخوای بری لندن، میخوای بری هلند، میخوای بری ترکیه، برو، ولی با نهایت دقت و مراقبت برو. So میگم you must go but please go with extreme caution. با نهایت مراقبت. Please go with extreme caution. آیا میگیم ا؟ نمیگیم ای. Please go with extreme caution. با نهایت احتیاط. اوکی؟ اگه بگم with more caution میگم با احتیاط بیشتر. میگم نه، نهایتشو به خرج بده. extreme caution. Please go with extreme caution. خب حالا بعضی جاها معنی افراطی میده تو رشته حقوق یا اصلا تو همون منظره مکالمات عادی. بعضی جاها معنی افراط میده، دیگه این دیگه از حدش در اومده، شروع در آورده. میگم ببین روشی که راه کردی روش خوبیه ها، ولی این دیگه افراطه، این دیگه داره حد و رد میکنه. میگم your method is great but actually you know it kind of seems extreme. یه جورایی افراط به نظر میاد. این متد نیست، داری حد و رد میکنی توی این متد. اعتدالی من توش نمیبینم. So your method is great but listen to me it seems a bit extreme. یه جورایی افراطه، ردش کرده. لغت آسونی بود. میریم سراغ بعدی. fringe. دوستان fringe معنی خود fringe چی میشه؟ اگر توی انگلیسی بگیم fringe که اصلا تلفظ نمیشه fringe یعنی حاشیه. خب معنی بعدش به نظر شما چیه؟ میگه a fringe is hair which is cut so that it hangs over your forehead. دقت کردی مثلا وقتی موی میگه در هنگام اصلاح مو، درسته، جوری عمل کات انجام میشه، جوری عمل مثلا اصلاح مو انجام میشه که از پیشونیت آویزون میشه، به عنوان اسم قابل شمارش هم استفاده میشه. ما به این میگیم چی؟ به این میگیم فرنج. به این میگیم فرنج. اما از مناظر دیگه یعنی چی؟ میشه ریشه گذاشتن. خب رسما معنی کناره میده، معنی منگنه در علوم نظامی میده. منگنه درسته، معنی میده، معنی منگنه در علوم نظامی. خب میریم سراغ راحت ترین مثال برای کلمه فرنج. ببینیم اصلا اینا که من گفتم در قالب مثال به شکلی میخوان استفاده بشن. ببینید برای مثال میگم he attended، این مثال با آکسفورد چقدر راحته. he attended several of the fringe meetings at the conference. خب he attended several of the fringe meetings. چی معنی کنم اینجا به نظر شما کلمه فرنج رو؟ جلسات حاشیه‌ای. راحت بگم، نمیخوام جلسات بگم جلسات کناری، جلسات منگنه‌ای، که میگم یه چند تا از این جلسات حاشیه‌ای رو، نشست‌های حاشیه‌ای رو در کنفرانس شرکت کرد که اصلا اهمیت زیادی هم همچین نداشت. Okay, less important part of an area, group or activity. جلسات مهم رو شرکت نکرده، جلسات حاشیه‌ای رو شرکت کرده. این چرت و پرتا، این گوشه کناری‌ها رو شرکت کرده.
پس اونقدر مهم نبوده. میگه آقا من شرکت کردم در همه جلسات. میگه نه شرکت نکردی، اسم تو جلسات اصلیمون نبوده. جلسات حاشیه‌ای بله بودی. Okay. میگم you were seen actually for example in the fringe meetings of the conferences but not in all the let's say important ones. He attended several of the fringe meetings at the conference. به همین راحتی کلمه فرنج میشه اینجا معنی حاشیه‌ای میده. حالا درسته میخوام بگیم حاشیه لندن. چجور بگم حاشیه لندن؟ میگم western fringe of London. حاشیه چی؟ حاشیه مثلا میگم غربی لندن، حاشیه غربی. درسته؟ شرقی میشه eastern، western میشه غربی. همین میخوام بگم حاشیه غربی لندن، میگم western fringe of London. western fringe of London. بسیار زیبا و بسیار راحت. لغت بعدی رو کار میکنیم. مکانیزم دیگه. خب میگیم مکانیزم. دوستان عزیز مکانیزم نه مکانیزم. ما آیا بازم درسته؟ مکانیزم نشیدم من کسی برگرده بگه مکانیزم. اصلا تلفظ از بیخ اشتباهه. به تلفظ درست این لغت دقت کنین، درست نگاه کنین. بخوام یه ذره بهش لهجه بدیم میگیم خب نگیم مکانیزم، بگیم مکانیزم. نه اشتباهه، نمیگیم مکانیزم. تلفظ درست اینه مکانیزم. مکانیزم نداریم. مکانیزم ببینید مکانیزم تو میگیم مکانیزم. اوکی مکانیزم. خب آقا معنیش کلا میشه چی؟ معنیش کلهم میشه شما از چی صحبت میکنید؟ از لغت مکانیزم استفاده میکنید. بریم سراغ یکی از بهترین مثال ها برای لغت چی؟ لغت مکانیزم. لغت بسیار راحتی هستش. ببینید الان من یه لغت جذاب به شما گفتم با معنی مکانیزم. حالا بخوام بگم مکانیزم این دستگاه از ته اشتباس. مثال بعدی. Okay guys, let's stop beating around the bush and let me directly tell you one really good example about this fabulous word in English. Let's go. For example, this camera you are buying right now, این دوربین داری الان میخری. The camera you are buying, the camera you are purchasing right now, دوربینی که داری الان میخریش. The camera that you are right now buying from me has a really special mechanism. بعد میگم خب مکانیزمش چیه؟ انقدر میگه مکانیزم خاصی داره. میگه this camera can take 2000 pictures in just 10 seconds. هرچند غیر قابل باور ولی خب منظور میگیم که میتونه این دوربین نزدیک هزاران تا عکس بگیره در چند ثانیه. حالا مثلا میگیم دیگه اینو. میگیم this camera has a really special mechanism. نه mechanism. میگم what's the mechanism you are talking about right now? Please tell me. میگم this camera can take for example 1000 pictures in just a second and that's like absolutely unbelievable. خب شد مکانیزم به همین راحتی. ما این لغت مکانیزم رو با هم یاد گرفتیم. مکانیزم یک دستگاه، مکانیزم مثلا ساختن لانه توسط این پرنده بسیار خلاقانه است. همین مکانیزم رو میگیم مکانیزم. پس مکانیزم حذف دوستان عزیز. لغت بعدی مینیمایز. اگه همین الان داریم با کامپیوتر به این پادکست گوش میدین، پنجره کست باکس رو کامپیوترتون که بازه، اون علامت منهای بالای پنجره بغل علامت ضرب در البته بغل علامت پنجره مکسیمایز، اون همون مینیمایزه. یعنی کوچیک کردن. درسته؟ یعنی کوچیک کردن، یعنی به حداقل رساندن. خب تو کامپیوتر میگیم پنجره رو مینیمایز کن. ضرب نزنی ببندی پنجره رو، مینیمایزش کن، بده بیاد پایین. پنجره رو میذاری اون پایین میمونه ولی خود پنجره بسته دیده میشه. یادمون که میگه مینیمایز اون بیافتید که کوچیک میکنه یه چیزی رو. خب حالا مثال بهتون میگم. یه اتفاقی توی زمین کشاورزی میفته، یه حشره‌ای وارد میشه، یه آفتی وارد زمین کشاورزی میشه، اونجا رو آلوده میکنه. میگم خب چیکار کنه؟ میگه we need to use a special mechanism to destroy this insect. از مکانیزم خاصی باید استفاده کنیم به جهت نابودی این حشره. میگم چی؟ اصلا استفاده کنیم چی میشه؟ میگه don't worry about this. نگران نباش. Don't worry about this because this mechanism, این مکانیزم will minimize. ببینید this mechanism، این مکانیزم will minimize، به حداقل میرسونه، کوچیکش میکنه چی رو؟ this disease، این بیماری رو به حداقل میرسونه.
این بیماری رو کوچیکش میکنه. یه مثال راحت تر، آقا سایز رو کوچیک کن، minimize the size. تمام، کوچیک کن، به حداقل برسون، میگیم minimize. اوکی؟ minimize. آقا میخوای بری بورس پول بذاری؟ یه کاری کن، یه مکانیزم یاد بگیر، یه دوره موره برو یاد بگیر، آنلاین چیزی که چیکار کنی ریسک رو به حداقل برسونی. پس میگیم your aim must be to minimize the risks. Your aim must be to minimize the risks. که کاملا ریسک ها رو به حداقل برسونی، مینیمایزشون کنی. به همین راحتی. لغت شماره 11 کتاب آیلتس. میگیم moisture. Moisture guys, moisture. moisture یعنی رطوبت، یعنی نم. رطوبت و نم. به تعریف خود کتاب دقت کنید. میگه moisture is tiny drops of water that are present somewhere. آروم میگم با ترجمه. moisture رطوبت is tiny drops of water قطرات کوچکی از آب هستش that که are present حاضر هستن، یافت میشن، دیده میشن somewhere در جایی، هر جا دیگه، جای خاصی که نداره رطوبت. خب به این میگیم چی؟ به این میگیم moisture. حالا بخوام یه مثال راحت بهتون بگم، مثال میتونه یه همچین چیزی در بیاد. برای مثال میری کویر، آبی هم در کار نیستا، ولی میرسه به یه جایی میبینی خاک نرمه، خاک خیسه. بعد میگه نه این رطوبته، فکر کنم به خاطر شرجی بودن حواس یا حالت رطوبت یا حالت خیسی روی این خاک دست داده. به این میگیم چی؟ میگیم I can feel like moisture like in the soil. Come look at this. بیا نگاه به این بکن، من یه رطوبت، یه نمی دارم توی خاک احساس میکنم این وسط. Moisture in the soil. همیشه این لغت رو دیدید یاد خاک بیافتید. خاک، رطوبت، رطوبت، خاک، نم و نمی. به این میگن moisture in the soil. Moisture in the soil. رطوبت در خاک. لغت بعدی میگیم occupy. Occupy. این یعنی چی؟ یعنی اشغال کردن. آشغال نکنید، اشغال کردن، تصرف کردن. درسته خیلی معنی داره. اگر بخوام بگم occupation یعنی مشغولیتت و شغلت چیه. اگر بخوام بگم که I'm occupied یعنی الان مثلا میخوام بگم سرم شلوغه. مثلا بخوام بگم این شغل در این شرکت آکیوپای شده، یعنی این شغل رو از قبل گرفتن اشغال شده، نمیتونی واسه این شغل اپلای کنی. دوستان عزیز خیلی معنی جالبی داره این، ولی خب اینجا فعلا با چند تا معنیش بیشتر ما کار نداریم. توی اخبار شبکه پرس تیوی، CNN، BBC، واشنگتن پست، رویترز یا همون اسوشییتد پرس مگه نمیگه که occupied Palestine، فلسطین اشغالی؟ یاد این بیافتید. occupied Palestine، occupied Palestine. به همین راحتی یاد فلسطین اشغالی بیافتیم با کلمه occupied. حالا میخوام مثال بگم. خب ببین تو جغرافی خوندیم دیگه، مثلا میخوام بگیم سرزمین های خشک یا بیابان ها یا هرچی، من میخوام بگم سرزمین های خشک. این مثال چیکار میکنن؟ میخوام بگم که 1/3 جهان رو، نه اینجور بگیم بیشتر جهان رو اشغال کردن. دست من میخوام بگم الکی میگم، یا آبی در کار نیست، همه جا خشکه. میگم dry lands. dry میشه خشک، land سرزمین. So dry lands occupy the world's surface. سطح زمین رو اشغال میکنند. سرزمین های خشک سطح زمین را اشغال میکنند. با این مضمون گفتم جمله رو، انگار شبکه مستند داره نگاه میکنی، داره جمله های اخباری میگه بعد از این اتفاق، بعد از برخورد این سنگ آتشفشانی، سرزمین های خشک سطح زمین را میپوشانند. اینجوری با این مثال منظور گفتیم ما. حالا یه مثال دیگه بهتون میگم. ببینید مثال راحت میشه یه همچین چیزی. بذارید من یه مثال راحت بهتون بگم که قابل هضم باشه، مثل دوره‌های هضم انگلیسی. اگه بخوام جمله رو مجهول بگم، خب occupy میخواد بشه occupied، بسته به زمان گرامر، تنس جمله ما با واز و ویر و ام و ایز و آر و have و has و اینا و get و اینا میخواد جمله ساخته بشه. خب به مثال دقت کنید. مثال میگه this house، این خونه توسط کسی اشغال نشده. نگیم اشغال، این خونه در دست کسی نیست، در رهن کسی نیست، در
یعنی کسی اینجا ساکن نیست دیگه، نمیگیم خونه که اشغال نمیشه. میگیم the house has not been occupied yet. This house has not been occupied yet. If you want this house you can right now pay the money and get the house. It's like a bonus for you right now. برای تو نیست امتیازی مونه. هنوز کسی نخریده. این خونه آزاده ها. This house has not been occupied. Please go buy this. برو همین الان بخرش. مثال بعدی. میگم ببین من مسافرت اینا میرم خودمو به خواب نمیزنم برسم اونجا بیداشم. تو طول سفر خودمو مشغول میکنم با چی؟ میگم I always occupy myself with some games. خودمو با بازی مازی مشغول میکنم. I occupy myself. خودمو مشغول میکنم. I keep myself busy. بوزی نه ها دوستان. من یه دوره‌ای داشتم، حالا به اشتباه یا باشه طرف یه لحظه برگشت گفتش که I'm very busy now. busy نه busy. خب یادتون باشه I always occupy myself with some exercises. به همین راحتی. occupy اشغال. occupied Palestine فلسطین اشغالی. I occupy myself خودمو مشغول نگه میدارم. This house hasn't been occupied yet. هنوز در دست کسی نیست و اشغال نشده. لغت بعدی رو با هم دیگه کار میکنیم. لغت بعدی چی میگه؟ لغت بعدی میگه ببین من درست میگم؟ آیا این تلفظ این لغت prolific اینجوری نوشته بخونده میشه دیگه انگار prolific. آیا بگم آیا بگم یا بگم درسته سومیه. prolific هیچ موقع نگین this is very prolific or that is very prolific. نه تند باید بگیم prolific. خب مثال بگیم چیه و معنیش چیه. دوستان عزیز معنی کلمه prolific اوکی prolific یعنی حاصلخیز. آقا پرباره، باروره، فراوانه، پرکاره، حاصلخیزه. بسته به جمله شما و مثال شما معنیش تغییر میکنه. خب الان به شما یه مثال راحت میگم. ببینید اگر راحت بخوام مثال بگم در مورد زمین کشاورزی یه دونه میگم، در مورد دستاوردهای یک شخص هم میخوام یه دونه مثال بگم. پس به این مثال ها خوب دقت کنید. الان ما میریم سراغ اولین مثال. با دقت گوش بدید. چیز نام خرگوش. میگم rabbits هستند are prolific. با تاکید میگم rabbits are like very prolific. یعنی خرگوش ها کلن خیلی بچه میزن. بارورن، حیوانای باروری هستن. کلن خیلی بچه دارن. So rabbits are very prolific. مگه درس در مورد جانوران نبود؟ خب اینجا معنی بارور باید بدیم. بارور رو بهش ربط دادم. خب حالا گیری نمیخوام از منظر بچه و بارور بودن صحبت کنم. میخوام بگم که طرف یک نویسنده است. میگه خب میگم خیلی پرکاره. میگم he is a very prolific for example writer. He is a very prolific writer. خیلی پرکاره. نویسنده خیلی پرکاریه و کلن تو این کاره، خوره این کاره. He is a very prolific writer. Prolific writer. راحته دیگه نه؟ He is a very prolific writer. پس یاد کلمه بارور، حاصلخیز و پرکار. حتما یاد کلمه پرکار بیافتید وقتی این لغت رو دیدید. ممکنه توی آیلتس باشید، یه موضوعی بهتون میدن، موضوع میشه اصلا مثلا میگم حالا بس کنه آیلتس ایرانه، فردوسی. در سوال مورد میگه آیا با هم موافق هستی که شاعر زمانه فردوسی بسیار بسیار شاعر پرلیفیکی بود؟ بعد میخوای بگی بارور یعنی چی؟ نه اینجا معنیش پرکاره. لغت شماره 14. آیا بگم resilient؟ آیا بگم resilient؟ آیا بگم resilient؟ یعنی حالت تشریح رو حالت اس و زی میذارم. resilient کدومشه؟ resilient. زیاد تشریح روش نیست، صدای زی هم میده. resilient. اوکی؟ resilient. خب معنی چی میشه؟ یعنی عکس العمل. بعضی جاها معنی عکس العمل میده، بعضی جاها معنی مثلا میگه پرجهنده میده، خیلی جهنده است. خب ولی میخوام معنی اصل کاری این لغت رو بهتون بدم. اگر اشاره کنیم به مردم، خوب گوش کنید دوستان عزیز. People who are resilient. اگر مردمی که میگیم
داریم بهش اشاره میکنیم میگیم اونا خیلی resilient هستن. میگیم they are able to recover quickly from unpleasant things that happen to them. خیلی آدمای انعطاف پذیری هستن، خیلی قوی هستن و میتونن از شرایط بد و مزخرف و ناخوشایندی که بهشون پیش اومده سریع خودشونو بکشن بیرون و دوباره ریکاور کنن خودشونو بهبود بدن، به خودشون روحیه ببخشن و برگردن به حالت عادی. اینا آدمای بسیار انعطاف پذیری هستند. درسته؟ elastic. اوکی؟ elastic یعنی انعطاف پذیر. آدمایی هستن که خودشونو نمیگیرن و سریع خودشونو نمیبازن. خب به این میگیم چی؟ میگیم resilient. میگیم این رفیقم خیلی خوبه، همیشه با این میچرخن بیرون. میگم چرا؟ میگم میدونی خیلی باهوشه. He's very clever, he's very bright, he's very open-minded, and to be honest with you, to be candid, he's like very ambitious and very resilient. خیلی آدم ambitious هست، یعنی جاه طلب، بلند، منظور نه الله معنی بد، آدم بلند همتیه و خیلی خیلی هم آدم انعطاف پذیریه. خیلی قویه و آدم انعطاف پذیریه. به خاطر همین من همیشه با این شخص میگردم، همیشه قوت قلب میده، یعنی توش سختی ها سری خودش رو میکشه بیرون و دوباره رو پای خودش وای میسته. به این میگیم resilient. اوکی؟ پس معنی قوی میده، معنی آدمی که از نظر جسه هم قوی باشه میده، قوی از نظر انتزاعی یعنی روحی و اعتماد به نفس میده. پس یادتون باشه. خب میگم طرف کنکور رو باخته، میگه خب میگه فکر کنم یه چندین ماه میخواد دپرس باشه. میگم نه بابا, she is a very resilient girl to be honest with you because even the last time she kind of blew actually her test, یعنی کلا امتحانش رو کلا زد خراب کرد, but after a week she was able to be happy again. قادر بود یک بار دیگه خوشحال باشه, به خوشحالی خودش برگرده. So very resilient. لغت بعدی sparse. خب معنی که میگه sparse چی میشه؟ پراکنده و کم. اگر یک چیزی sparse هستش یعنی از اون چیز خیلی کم پیدا میشه و خیلی خیلی کمه تو اون منطقه و تو اون محیط. میگم شهر بزرگی نمیشه, میگه نه گول شهر رو نخور, اندازه شهر بزرگه, بری داخل شهر میبینی هیچ چی نیست, واقعا هیچ چی نیست. میگه چطور؟ میگه خب جمعیتش پراکنده است, یکی این ور میشینه, یکی اون ته میشینه, یکی این بره, یکی اون بره, اینجوری. اینجا فقط خونه زیاد داره. میگیم the population is like very sparse. سوال دارم, تلفظ درسته؟ آیا باید بگم sparse؟ درسته. چیز دیگه نمیگیم sparse, نه sparse. So the population is very sparse in this region. The population is very sparse in this region. خب اگه بخوام بگم برای مثال بارندگی پراکنده, تو اخبار زیاد میشنویم دیگه, چی میگیم؟ بارندگی رو چی بگم؟ میگیم rainfall. اسمش اینه rainfall. خب پراکنده رو خوندیم, میگیم sparse rainfall. پراکنده. میریم سراغ لغت بعدیمون. خوب دقت کنید. stressor. اگه تو انگلیسی بگن stressor معنیش یعنی چی؟ تنش‌زا. درسته؟ معنیش رسما هیچی معنی نمیده جز این که بگیم آقا محرک و میخوام بگم تنش‌زا. میتونه محرک باشه, میتونه فلان چیز تنش‌زا باشه, یک چیزی که باعث میشه که استرس به وجود بیاد. میگم آقا من نمیتونم تو محیطی باشم کار کنم که نویز تو اونجا زیاد باشه, حواسم پرت میشه, استرس میگیرم. من واسه آزمون تافل یه جایی بسیار آسوده میخوام, یه اتاق بهم بدید. میگه چرا؟ میگم because you know constant noise is like a stressor to me. برای من حکم یک محرک داره, برای من حکم یک چیز تنش‌زا رو داره. stressor. اوکی؟ stressor یعنی تنش‌زا. خب لغت بعدی swing. تو عبارت محاوره و عبارت دو کلمه ای میخوام بگیم swing by, یعنی بیا سری بزن این ورای پیدات بشه. swing by. اینجا خب لغتشه, من با اصطلاح کننده دارم معنی خودشو به کار میبریم. swing میشه تاب خوردن, ولو نوسان, آونگ, ولو خوردن, تاب خوردن رو میگیم swing. خب میشه باهاش کلی معنی گفت, فقط من چند تا رو باشه معنیش فقط ذهنتون بمونه. ببینید برای مثال میگم, طرف آدم مودیه, یه روز خوبه, یه روز بده, یه روز فلان, آدم مودیه,
مثلا معلوم نیست تکلیفش چیه، یه بار اوکیه یه بار نیست، مثلا معلوم نیست کلا یه مشکلی داره این شخص کلا. میگیم چی؟ میگم to be honest with you Johnson I'm like very very fed up with your sudden swings of mood. من تحمل نمیتونم بکنم، من با این قضیه مودی بودن تو هی اخلاقت عوض میشه فلان میشی نمیتونم آقا، من دیگه به اینجام رسیده. میگیم swings of mood mood میشه حالت و رفتار. با این نوسانی که توی رفتار و اخلاقت هست، یه بار خوبی یه بار بدی، نمیتونم بسازم. swings of mood. به همین راحتی. خب یکی میشینه تو اداره، توی جلسه، مکان رسمی دیگه، درسته؟ خب من میخوام بگم ببین پاهاتو تکون نده. دیدیم بعضی پاهاشونو تکون میدن مثل تاپ، 1 2 1 2. میگم stop swinging your legs. Stop swinging your legs. This is an office. اینجا یه اداره است. Stop swinging your legs. This is not appropriate guys. بچه‌ها این درست نیست. Stop swinging your legs. پاتونو مثلا به جلو و عقب تاب میدن ها. مثلا پاش از صندلی زمین نمیرسه، از صندلی و پاش تاب میده. یاد این لغت هم بیافتید. swing، تاب دادن، نوسان، ولو خوردن. میبینید میتونیم چندین معنی ما با این به کار ببریم. خب اینم از کلمه swing. میریم سراغ بعدی. thrive یعنی پیشرفت کردن، یعنی رونق. پیشرفت کردن و یعنی رونق. یه مثال اینجا با هم دیگه کار میکنیم. میگم که میخوام یه شرکتی باز کنم. میگه خب، میگه به نظر مطمئن من موفق میشم. میگم بله. I'm 120% certain that your business is going to thrive. Okay? I am 100%, 150, 60, 70, 80% certain that your business, your company is going to absolutely thrive. پیشرفت خواهد کرد، رونق پیدا خواهد کرد. لغت بعدی transitional یعنی چی؟ انتقالی، وابسته به مرحله تغییر. یاد کرمی بیافتید که پیله میسازه پروانه میشه. به این میگیم transitional. اوکی؟ به این میگیم transitional. یه مثال جذاب بهتون میگم با این لغت transitional از علوم دیگه، نه فقط از علوم جانوری و گیاهی. مگه دولت تغییر نمیکنه؟ مثلا میگیم این دولت روی کردش بر اینه که بیشتر روی اقتصاد کار کنه، دولت بعدی روی کردش اینه که بیشتر روی صادرات و واردات کار کنه. یه دولت دیگه میاد میگه نه، من تاکیدم اینه که جامعه نخبگان رو توی کشور خودم بیشتر از پیش پرورش بدم، چون داخل ما نیاز داریم. مثلا مهاجرت مثلا اتفاق نیفته. بگیم transitional government یک دولتی که انتقالی هستش، وابسته به مرحله تغییر هستش. خب اون شد از اون مثال. حالا مثال جمله‌ای من بهتون میگم. میگیم این شبکه مصاحبه دقت کنید اینجوری میگه حیوان وارد مرحله تغییر خواهد شد. همین چیزی میگه is about to enter a transitional phase. This bird is about to الاناست که داره فیلم میگیره. is about to enter a big transitional phase. داره وارد فاز تغییر میشه. فاز و مرحله تغییر. به همین راحتی. لغت transitional، یاد کلمه transformer، یاد کلمه transform، یاد کلمه transfer. اینا بیافتید. انتقال، تغییر فرم، تغییر جهت، معنیش سریع یادتون میاد. لغت بعدی میگه violent. اوکی؟ میگه violent. یعنی چی وقتی میگه violent؟ یعنی سخت، شدید. violent سخت، شدید. violence یعنی خشونت. violent یعنی سخت، شدید و تند. میتونه بازم اینجا معنی وحشیگری هم بده. در اینجا معنی وحشیگری هم میده، یعنی استفاده از زور و انرژی زیاد به جهت کاری، مثلا انجام کاری بد، مثل آزار رساندن به کسی و یا ایجاد جرم و جنایت. پس اینجا میتونه همچین معنی رو بده. خب میخوام بگم یک انفجار violent یعنی انفجار شدید. A violent explosion a few seconds ago happened in the center of, for example, Syria. در قلب سوریه یک انفجار بزرگ رخ داد. میگیم violent explosion. میریم سراغ مثال بعدی.
میگم نمیخوام بگم اینجا درسته همون وایلنته، ولی خب معنیش تغییر میکنه بسته به ساختار جمله دیگه. وقتی میخوام بگم که طوفان‌های تابستانی، طوفان‌های گرم، بادهای گرم تند تابستانی، اینجا نمیخوام بگم که وحشیانه و شدید. همون شدید معنی میشه میخوام بگم تند، سخت. میگم the violent storms of summer. The violent storms of summer. طوفان‌های سخت و بسیار شدید تابستان. خب مثال بعدی رو خوب دقت کنید. مثال بعد میتونه همچین چیزی باشه. ببینید میخوام چیز مثال بگم. اصلا خود شخص رو بگیم. میگیم he is a very violent person. He is a very very violent person. He is a very violent person. خب شخصی هست که بسیار بسیار حالت طبع خشنی داره. این عزیز درسمون هم تمام شد. امیدوارم که مثال ها بسیار مفید واقع شده باشن. به جهت مرور فقط یک بار یک لغت رو تلفظ میکنیم و یک معنی رو به کار میبریم. خوب گوش کنید. لغت اول به لغت شماره 20 میام پایین. accumulate انباشته کردن، اندوختن. adapt وفق پیدا کردن با چیزی. determine تعیین کننده، مصمم بودن با کلمه determined. dilute میشد رقیق کردن و آبکی کردن چیزی. diverse and diverse گوناگون و مختلف. evaporation تبخیر. extreme بی نهایت. fringe حاشیه‌ای بی اهمیت. مکانیزم minimize به حداقل رساندن و کوچیک کردن. moisture رطوبت. occupy اشغال کردن. occupied Palestine فلسطین اشغالی. prolific یعنی سودآور، بارور، حاصلخیر. و پرکار یادتون باشه به شخص باشه میشه پرکار. resilient یعنی شخصی که بسیار انعطاف پذیره و قوی هستش. sparse پراکنده زیاد نیست. swing یعنی چی؟ رسما میگیم که رقصان ولو طلا خوردن و تاب دادن پا. thrive پیشرفت کردن. transitional وابسته به تغییر. و violent یعنی خشونت، خشن، شدید، تند، سخت. All right, boys and girls, ladies and gentlemen, that was me, James Muhammad Ali Muhammadi, with this new episode on this valuable, precious book called IELTS Essential Vocabularies. Thank you so much for tuning in today. I hope you really enjoyed listening to these, let's say, short episodes. Should you have any questions, feedbacks, or let's say, should you have also any criticisms about, for example, the podcast and about the series, about the episodes, you can freely contact me on Skype, Castbox, Anchor, Google Podcast, or WhatsApp. I'd love to hear from you guys. Thank you again for listening, and I will see you next time. Have a great day. All the best. Take care. Bye.